салом эй рафтана ташрифи дигар, салом урду биҳишти тозаву тар. ҳозирини арҷманд ҳамҷӯрони азиз, ҳамаи шуморо ба чорабинии имрӯза ки бахшида ба 82-юмин солгарди шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ баргузор мегардад, самимона хайрамақдам мегӯем. туи буду набудам миллати ман, туи самти суҷудам миллати ман, суруди умри ман поён пазирад, ту мехони сурудам миллати ман. ҳамасола санаи 20 май дар сар то сари Тоҷикистони биштосоямон рӯзи зодрӯзи шоири миллатсаро Лоиқи зиндаёд бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил мегардад. инак барномаи фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷагентро ки бахшида ба зодрӯзи устоди ширинкалом Лоиқ Шералӣ аст, манзуру пешкаши шумо мегардонем. صفای زندگانی تو امیدی پیروانی تو صفای زندگانی تو امیدی پیروانی زنده در هر دو جهان لایقی علامه زنده در هر دو جهانی لایقی علامه
لایقی علامه در هرچی بود شما گفتی لایقی علامه یادی تو باشد سلامت لایقی علامه در لایقی علامه در لایقی علامه در
حالا با کمال احترام سخن به رئیس بخش پنجکنتی اتفاق نویسندگان تاجیکستان استاد دولتشاه طاهری. درود به پایان و مهمانان عزتمند و دوستان وارثان شاعر زنده یاد تاجیکستان و تاجیکان استاد لایق شعر. ما هم وارثان استاد لایق هستیم. ادیب‌ها، نوقلمان، آنهایی که در این جاده تکاپو دارند، توجه دارند. اگر نکویم اگر بد همین مرا داره. به یادگار شمایم که یادگار شما. زنده یاد لایق شیرعلی در عالم نظم بالای ناب تاجیکی پس از آدم و شعرا ابو عبدالله رودکی نابغه فطری یکتاست، شاعر ممتاز و سراینده به همتاست، سازنده آرزو و آرمانها، بیانگر رازها و روزها، افشاگر کلام موزون دردها و درمانها، گوینده خوش لهجه غزل و داستانها، دارنده گنجور معنوی کانها و شانها، صفا بخش و فرح بخش خانها و جانها. بهار من بهار عاشقی بود، دلم در عشق یاران صادقه بود. از آن شادم که بعد من بگویند زمان در زمین یک لایقه بود. غزل گفته استاد، غزل غزالوش، نظم دلکش، محوش و بیخش. غزل گفته استاد بحر درود و سپاس مادر. غزل گفته استاد از عشق پاک دلدار و دلبر. غزل گفته استاد به ارزش های برومند نیاگان نیک اختر. غزل گفته استاد به جان فدایان و خونیاگران اهل بشر. غزل گفته شاعر چون قند شکر سپیدتر از سحر. برای خلق بود دانه که کشتیم، برای خلق بود که از خود گذشتیم. نکردیم ادعای بر کمالی، سخن از خلق بود و ما نوشتیم. بله، سرزمین کشوری که ادیب ندارد، شاعر را نخواهد، آن مرز و بوم شورزار است، ظلم آباد است. عالم و ادیبان ناقصی و خطاها را آشکار بگویند تا اصلاح و سره گردند، حقیقت و عدالت را، اصالت و نجابت را دریابند. خوشا که علامه محمد اقبال عارفانه فرمودند شاعر اندر سینه ملت چو دل، ملت به شاعر انبار گل. استاد لایق حالا در زندگی این همه معنی را درک میکردند و با درد سروده اند نشان ما پس از مردن بجویند، خطای ما پس از مردن بگویند. چه گلها که ندیدیم و نچیدیم پس از مردن ز خاک ما برویند. پس ما را ضرور است که عمل به آثار شاعر نماییم، خطاها و شوریها و کوریها و غوریها را، زوریها را برهم زنیم تا یاد شاعر زنده یاد استاد لایق شیرعلی را یاد کنیم و شاد زیم. گفتند من هم گفتم ای دوستان یادم کنید، رفتند من هم رفتم ای دوستان یادم کنید. دیروز بودم با شما در محفل عیش فراخ، در خاک تنگ خفتم ای دوستان یادم کنید. دل گدای دیگره بود، من گدای دیگره. دل ادای دیگره بود، من ادای دیگره. بین ما و دل همیشه هر گذر بیشم خواست. دل فدای دیگره بود، من فدای دیگره. دل فدای
خطای دیگره و من خطای دیگره دل خطای دیگره و من خطای دیگره
سر تا به پا خزینه حسن و ملاحتی، سر تا به پا خزینه حسن و ملاحتی، جز این بهانه جستنن من میروم نگوی، من میروم نگوی، من میروم نگوی، جز این بهانه جستنن من میروم نگوی. حالا قرائت شعر از اشعار استاد لایق شیرعلی. ایا مادر مدار من تو بودی، گلی اول بهار من تو بودی، نخشکد چشمه شیر و سرودم، زی بس سرچشمه دار من تو بودی. ایا مادر به قربانی تو میرم، چون مهری مهر و پیمانی تو میرم، جهان پر مکر و دستان است بگذار، که من در روی دستان تو میرم. سرشت من نهاد من تو بودی، صفای بامداد من تو بودی. ایا مادر به آن سان بی سوادی، نخستین استاد من تو بودی. تو خوشبختی سی قسمت خواهری من، سرافرازی در عالم دادری من، زمین تا آسمان راضیم از تو، تو از من راضی رفتی مادری من. جهان ساز و جهان آرای ای زن، ستونی گنبدی مینای ای زن، نه تنها قلعه دلهای ای زن، که حتی قلعه دنیای ای زن. دلم خواهد روم بر کوی مادر، وجودم پر شود از بوی مادر. تمام روی دنیا را بگشتم، ندیدم روی خوش جز روی مادر. سری گوری تو بنشستم دمی چند، بگریستم زی اندوه و غمی چند، زی سنگ سرد بالای مزارت بپرسیدم بهای آدمی چند. دریغا دریغا مادری پیرم، دریغا چراغ بخت و تقدیرم، دریغا
تو بودی بر سرم بودم فلک گیر، کنون بی تو زمین گیرم دریغا. توی پیرم توی تدبیری پیرم، دعایم کن دعایت را بگیرم. نمیمیری تو ای مادر اگر من برای مادری ملت بمیرم. الا شیری عجم فردا مرا تو زنده خواهی داشت، الا شیری دل دنیا مرا تو زنده خواهی داشت. به زیر سنگ های ثابت و سیار گردون ها، الا البرز پا بر جا مرا تو زنده خواهی داشت. بسا شیر تری دریا بود اندر لب دریا، الا شیر تری دریا مرا تو زنده خواهی داشت. دلم روزی اگر از درد شیر و عشق میمیرد، الا عشق جهان را مرا تو زنده خواهی داشت. الا دیوان حافظ حافظم باشی زی هر مرگ، الا دیوان مولانا مرا تو زنده خواهی داشت. سغدیان هرگه به کوی دوست مهمان می شدند، دست آویزی برای دوست آتش داشتند. یعنی چون آتش فروزان بود در دل مهرشان، یعنی ایمان و دل بیداغ و بیغش داشتند. تا قدم مانند اندر آستانی دوستان، دور آتش چرخ می گشتند با رقص و سرور. تا گناهی خیش را شویند در آتش نخست، پس به کوی دوست پامانند با عرضی سجود. چون مرا از خاک پاکی سغدیان آب و گل است، آتشی مهرم به دل منزل به منزل می روم. خواه کوی عشق باشد خواه سوی دوستان، هر کجای می روم با آتش دل می روم. در روی جهان ما ندانیم جهان چیست، فرزند زمانیم و ندانیم زمان چیست. تا پیر نگردیم نجوییم جوانی، تا خاک نگردیم ندانیم نشان چیست. تا تشنه نمانیم نجوییم رهی آب، تا گشنه نمانیم ندانیم که نان چیست. تا باری نسوزیم ندانیم که خامیم، تا برگ نریزیم ندانیم خزان چیست. ناشکری ما بر نمک عمر زیاد است، تا جان نبراریم ندانیم که جان چیست. عشق در دل شعله صبح سعادت بوده است، عاشقی احساس بخشش های قسمت بوده است. در جوانی عشق بود و دولت دنیا نبود، این همه بی دولتی ها خود دولت بوده است. بس که از پای روان ماندیم حسرت می کنیم، از پای خوبان دویدن هم غنیمت بوده است. در فلک جستن ستاره صنعت است و در زمین خویشتن را گم نکردن نیز صنعت بوده است. بهترین گنجی که انسان یافت گر سیم و زر است، بهترین گنج محبت بوده است. مرو از من که با تو می رود دنیای رنگینم، مرو از من که با تو می رود غمهای شیرینم. اگر با من گل روید نباشد خار خواهم شد،
مرو از من که با تو می رود ایام گلچینم. تو ای دلخواه دیرینم، تو ای تدبیر و تمکینم. مرو از من که با تو می رود تیمور زرینم. تو با من تا جوان هستی، جوانی کن جوانی کن. مرو از من که با تو می رود عشق نخستینم. موره پیمان منو دریا دو همراهمو دو تنها منو دریا دوره ساز موره پیمان منو دریا دو همراهمو دو تنها منو دریا یک سر چشمه می آیم یک سر چشمه کوهیم یک سر چشمه می آیم یک سر چشمه کوهیم با پایینی ها از آن بالا منو دریا با پایینی ها از آن بالا منو دریا دلی من مستی طوفان ها دلی او مستی طوفان ها دلی من مستی طوفان ها دو سر مستم و پر سودا منو دریا دو سر مستم و پر سودا منو دریا دو ره ساز موره پیمان منو دریا دو همراهمو دو تنها منو دریا نپروایی ملامت ها نپروایی سیاست ها نپروایی ملامت ها نپروایی سیاست ها دو دیوانه دو بی پروا منو دریا دو دیوانه دو بی پروا منو دریا دو ره ساز موره پیمان منو دریا دو همراهمو دو تنها منو دریا بمان من سوزم و تو در امان باشی بمان من میرم و تو جاویدان باشی بمان من سوزم و تو در امان باشی بمان من میرم و تو جاویدان باشی
بمان هر لحظه چنگی نامرادی ها بر رخسارم خطی آژنگ بگذارد بمان هر لحظه چنگی نامرادی ها بر رخسارم خطی آژنگ بگذارد بمان عشقی تو چون زخمی نهان دل مرا هر لحظه و هر روز آزارد بمان عشقی تو چون زخمی نهان دل مرا هر لحظه و هر روز آزارد توانی صد توانا را به تو بخشد بیافکنن اگر تو ناتوان باشی با پاس این همه امید قربانی مبادا دشمنم را یار جان باشی مبادا که عزیزی دیگران باشی بیمان من سوزم و تو در امان باشی بیمان من میرم و تو جاویدان باشی بمان من سوزم و تو در امان باشی بمان من میرم و تو جاویدان باشی بمان من میرم و تو جاویدان باشی روزی رفتم از دنیای مرا یابید در خاک شوم پنهان پیدای مرا یابید در دشت و دمن رفتم در خاک وطن رفتم دریای روان بودم مجرای مرا یابید در هر ورق شعرم یا هر سبق شعرم دریای دل گرم و شیدای مرا یابید در دامنی بهار اندر ده مزار گلغنچه تره پاکیزه گوهره با ابروانی سبز با آرمانی سبز بیرون زی خانه شد مکتب روانه شد می رفتم از برش بگرفته دفترش چشمم گرفته بود چیلکا کلی ترش روی بهار بود روی بهاریش نامش خمار بود بودم خماریش یادش بخیر باد آن عشق کودکی آن عشق گم شده چون شعر رودکی نم نمی باران چو یادت کرد یادت میکنم برگ گل چون بوی تو آورد یادت میکنم درد عشقت مرد بود و قسمتم نامرد بود من به قصد قسمت نامرد یادت میکنم عشق تو در صورت اشعاری در دالود من مصرع گر در دل پرورد یادت میکنم من اگر نازک پسندم از نزاکت های توست بر سر گل چون نشیند گرد یادت میکنم گرمی و سردی دنیا را ز عشقت دیدم زیر این گردون گرم و سرد یادت میکنم
هر کجایی هم که باشی دور از من نیستی. با علم، با داغ دل، با درد یادت میکنم. چشمه هایت چشمه شعر و سرود، قله هایت صدر پیغام و درود. خاک پاکت ساحت بود و نبود. تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر جان پرور من. بشنوم از هر در شعر دری، از جهان آرایی و آدمگری. از تمام قله ها بالاتری تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر جان پرور من. آید از هر سنگ گلبانگ رباب، بر سر هر کوه خندد آفتاب. بشنوم از هر درت بوی شباب. تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر جان پرور من. جوانیم و خوشی های جوانی را نمیدانیم. به یاد زندگانی را نمیدانیم. به صد دل تشنگان مهربانی و نوازش ها، ولی خود دلبری و مهربانی را نمیدانیم. به صد جان در تنور عشق خام و خام میسوزیم. لبی دریای دل آتش نشانی را نمیدانیم. دل ما می شود سرکوب شوق و شور بی مجرا، که پیش پای جان فشانی را نمیدانیم. از آن روز بگوید ترک جانی ما تنی ما را، که قدر خوبی یارانی جانی را نمیدانیم. مویها دقیق و رومای سیاه، غبغبی پرچین و ابروی دوران. ای دریغ انگشت ها چنگک شده، زندگی اما رها گشته زی چنگ. آب می آید زی چشمی آبرو، آبهایی که گذشته از سرم. رعشه دست و سر و ابروی و لب، لرزه هایی که گذشت از پیکره. بالی ابرویت شکسته مادرم، گویی از پروازه ها زیر آمده. پیش در ایستاده حیران و لال، آه میگویی که روزم پر شده. روز و شب ورزیدی فرزندان خود، تا همه باشند جانبازی وطن. یورپ همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگی وطن مثالی هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن برمن، مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. улу бо камоли эҳтиром сухан ба аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва аълочии фарҳанги ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам ҳасанҷон нуруллоев метем, меҳмон аз ҷумҳурии ӯзбекистон. ассалому алайкум панҷакент, ассалому алайкум тоҷикистони азиз. ман бисёр гап намезанам. солҳои 72 шодравон фазлиддин муҳаммадиев авлоди падарӣ доим ҳамроҳ гирифта мерафтан, якҷо мешитем, як пӯли чой менӯштем, суҳбат мекардем. устодкати ҳар як лаҳзаҳо як ғанимат будааст, ки тоҷикистони азиз ҳамин хел фарзанда падару модарашон ба дунё овардан. на ин ки фарзанди тоҷикистон, фарзанди тамоми рӯи дунё. мана ҳозир то ҳозир мана диловарҷон кати ако ука раву биё, арвоҳи падарашон шод шавад, модарашон. ман гуфтаниам ки имрӯз 20 май дар таърих монд ҳамин рӯзи таваллуд. ҳамроҳи мо алишер ака полковник, эркин ака роҳбари афғонҳо, латиф акем имрӯз 20 май ин касам рӯзи таваллудашон табрик мекунем шумоя. گرچه من کوتاه دستم،
کوته ارمان نیست گرچه من کوتاه عمرم کوته ایمان نیست هرچی از دستی من آید ناتمامش بشمرد تازی خود ناراضیم از خود پشیمان نیستم تازی خود ناراضیم از خود پشیمان نیستم در تمام گوشه کنار ازبکستان در ولایت‌های گوناگون امروز روز تولد استاد لایق پیش گرفته استادم و حکومت پنجکند و راهبرای تاجیکستان رحمت که همین خیلی حرمت احترام شاعرای جاش بمانده یادآوری کردن. همتون سلامت باشتون. سمرقند بتون در راه شدگی مهمانداری به تیار مون. دلاور جان شما با عمر دراز. مهمانان عزیز، هر اون دوستانی که اینجا قدم رنجه کردند و علل خصوص به مهمانانی که از شهر سمرقند اینجا قدم رنجه کردند اظهار تشکر میکنم. دوم با معاونت محترم رئیس شهرمان معلم نقبی که اینجا این جماعت ما رو افتتاح کردند و در شخصیت ایشان البته به رئیس شهرمان محترم خالق زاده نیز این چنین اظهار سپاس مینمایم و با کلی آموزگاران اینجا خوانندگانی که در قرائت شعر فعال بودند این یک مشتی از خیروار است وگرنه خیلی زیادند دوستانی که اینجا میخواهند شعر خوانند و اینچنین با خسرو جان امانقلوف رئیس بخش فرهنگ شهر پنجکند اظهار تشکر و در شخصیت ایشان به همه فرهنگیان حافظان اینجا دسته هنری که در شهر پنجکند هست فکر میکنم که یکی از نمونه بهترین صنعت جمهوری ما در همین شهر ما هست و هر یکی ایشان اظهار تشکر میکنم. قدمتون نوری دیده تاج سر مهمانان عزیز. ایا مادر مداری من تو بودی گل اول بهار من تو بودی نخوش کرد چشمه شعر و سرودت زیباس سرچشم ساری من تو بودی مادر خوش نظرم هر نظرم هدیه توست اثر دارم اگر آن اثرم هدیه توست در فضای ابدیت پی پرواز دراز مادر مشت پرم بال و پرم هدیه توست از نگاهم شراره خواهد ماند از بساطم ستاره خواهد ماند در کنار زمین اجدادان شعر من پاره پاره خواهد ماند شعر من پاره پاره خواهد ماند زمین سختی کوهستان دلی نرمم عطا کرده است وجودم هرچی میخواهند خطا اندر خطا کرده است به مثل کوه یک رویم به سان چشم حق گویم چیسان بودم چیسان باشم که انسانم خدا کرده است دلم خواهد روم بر کوی مادر وجودم پر شود از بوی مادر تمام روی عالم را بگشتم ندیدم روی خوش جز روی مادر خزان ریز و خزان ریز و خزان ریز چرا عمر جوانی بگذره تیز چو از مادر به دنیا آمدم من مرا در گهواره بسته بودن سری گهوارم بنشسته یارم برایم نام لایق چسته بودن یاران جوانیم کجایید کجا
اینقدر زی هم دور چرا اول همه جمع مثل دریا بودیم اینک چو شاخابه جدای جدا. در آمیزم دیگر با قصه و افسانه دریا که باشم با پری ماهی شب در خانه دریا. پری عشق من مثل پری ماهی به دریا رفت بجویم سینه دریا دل دردانه دریا. چو مد و جزر غلطانش چو اوج موج رقصانش بدم مستانه در پیچ و خمی مستانه دریا. بگیرم یابیش زنم مهمیز کردک با سواری که هی جو سواری شانه دریا. زیمستی حلقه بکسلم زنجیرم باجش که از من یاد دارد حلقه مستانه دریا. وسی رفته به دریا شاعر و دیوانی اشعارش که صد دیوان غزل دارد دل دیوانه دریا. روزی غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و ناموسونم باز یک خورشید ما را تر گفت ماه نو پیدا شد اندر برج شام. باز یک خورشید ما را تر گفت ماه نو پیدا شد اندر برج شام. شب بخیر هم نشینان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر هم نشینان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر. زندگی باز یک روز گذشت و در بود صفحه را از کتاب زندگی. ای خوشون کس کی در این رد و بدل جوید و یابد حسابی زندگی. ای خوشون کس کی در این رد و بدل جوید و یابد حسابی زندگی. شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر. باز تاریکی و بر یادم رسید چشمهای خیره بینی مادرم. باز تاریکی و بر یادم رسید چشمهای خیره بینی مادرم. دورم از تو کی باشد دست یار در نفسهای پسینی مادرم. دورم از تو کی باشد دست یار در نفسهای پسینی مادرم.
شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر دوستانم شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر شب بخیر دوستانان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر. همکاران ارجمند، در همین جا چاره‌بینی فرهنگی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین بخشیده به سالگرد ولادت برنده جایزه بین المللی نیلوفر و جایزه دولتی تاجیکستان به نام ابو عبدالله رودکی شاعر خلقی تاجیکستان استاد لایق شیرعلی به پایان رسید. برای اشتراکتان تشکر. پیروز و سرفراز باشید.